و صاحب عروه 2 مسئله جدا ذکر کرده. یکی ذوالعطاش و اسمشو گذاشته من بهی داء العطش. یکی نه مریض نی اما نونباس، نمیدونم آجرپز ایناست. ماه رمضان یه جاییه که بالعرض، نه اینکه داخلش مشکل داره، از شدت گرما تشنه میشه. این آب میتونه بخوره، یک، و قدر ضرورت باید بخوره، اختلافی نیست این جهت. و بعدم قضا یقینا داره و برای خوردن در ماه رمضان فدیه نداره. اگه قضا نگرفت فدیه داره که 2 تاست. یکی داخلش مشکلی داره که عطش پیدا میکنه که اون 3 مسئله خلاف عرض کردم. یکی که نه عارضی شده